من جنگ 8 ساله عراق و ایران رو دیده بودم. منتها اون جنگ با این جنگ بسیار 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 متفاوت بود، به خاطر اینکه اون جنگ شهرها و هموطنهای مرزی ما مورد حمله قرار گرفته بودن و تقریبا اواخر جنگ بود که تهران مورد حمله قرار گرفت و زدن چسب به شیشه و نمیدونم مقوای تیره به شیشه ها و شب روشن نکن چراغ و یا خودشون چراغ رو قطع میکردن، برقا رو قطع میکردن. به طرف شب که اون روز رسید دیدم نه واقعا این جنگ جنگیه که خیلی خیلی متفاوت‌تر از اون جنگ حتی برای مایی که پایتخت نشین هستیم. و یواش یواش تهران داشت خلوت میشد. خبر میرسید بهمون که تهران اینجوری قراره بشه، نمیدونم، و بین یک چکونمی گیر کرده بودیم مثل خیلی از آدم‌های دیگه که تشخیص نمیدادیم که باید چی کار بکنیم. وقتی اومدم بیرون از خونه دیدم که محله من خلوت شده. خیلی سخت بود تحمل این خلوتی و اینکه نمیدونی چه اتفاقی میفته. شاید صدای بعدی خونه تو باشه، محل تو باشه، آدمای نزدیک تو باشه. من همیشه از تهران ترافیک دیدم، شلوغی مردم دیدم، سرزندگی دیدم و اون خلوتی به خصوص وقتی طرف غروب و شب میرفت مضاعف بود. و یک چیز خیلی خیلی مهم که هنوز سنگینیش رو روم احساس میکنم، تو ساختمونی که زندگی میکنم هیچکی نبود غیر از من و رفیق این روزهای من و این شبهای من گربه های محل بودن که بهشون غذا میدادم. وقتی تو خونت هیچکی توش نیست، محلت هیچکی توش نیست و اتفاقات بد میشنوی، تو رو ناخودآگاه به سکوت وامی دارد و این سکوت هیچ وقت اختیاری نیست. این سکوت یک سکوت اجباریه که یواش یواش ظرف 12 روز به ما تحمیل شد. اجبار بود و خیلی خیلی سخت. 72 سال از تهران خارج شدم، رفتم به یکی از شهرهای شمالی. احساس غربتم و تنهاییم اونجا بیشتر شد. به همین مناسبت برگشتم. شبا که سرمو میذارم رو زمین میخوام بخوابم، صداها تکرار میشه، همون صداهایی که این 12 روز شب میشنیدم. و همونجاست که بیشتر اون نعمتایی که خدا بهم داده، از دوستای خوبم، از سلامتیم، از خانواده، از همه چی اونها رو خیلی خیلی بهشون فکر میکنم. خیلی جذاب چیزی که برای من بسیار نمود داشت این بود که ما به حیوانایمون تو این 12 روز خیلی رسیدگی کردیم. هواشون رو داشتیم، چه اونایی که تو خیابونن چه اونایی که تو خونه‌شون دارن. چه اتفاقی افتاد از 24 ساعت بعد که تموم شد؟ دوباره خودمون به خودمون رحم میکنیم. چی شد؟ همه قیمتا میره بالا. چرا؟ ما هم آدماییم دیگه. چرا ما باید حتما در فشار باشیم که به هم رحم کنیم احیانا؟ اگه من میتونم یه جنس رو ارزونتر به طرفم، به مشتریم بدم، به همسایم بدم، به محلیم بدم، چرا باید تو فشار باشم حتما این کارو بکنم؟ خیلی به این موضوع فکر میکنم، ولی برمیگرده به این که ما باید خیلی خودمون درست شیم. به نظرم ما خیلی ناچاریم. بزرگترین قصه من تو این جنگ ها اینه که مملکتم چه اتفاقی براش میفته. چون آدم ها تو این مملکت اومدن و رفتن، حاکمان اومدن و رفتن، ولی چیزی که مونده این آب و خاکه. دلم هر لحظه برای این آب و خاک میتپه و نگران میشم. هنوز امید